سلام به شما که دوستتان داریم بی قید شرط، با هر نژاد و قومیت در هر جایی که هستید. در این ویدیو میخوایم در مورد مهمترین ماده بدن صحبت بکنیم به نام آب. سوالات زیادی که شما در مورد آب دارید در این ویدیو بهش پاسخ داده میشه. بهترین آب چه آبی هست؟ چرا دیابتی ها به آب بیشتری نیاز دارند؟ چه مقدار آب روزانه باید بنوشیم؟ آیا نوشیدن آب به تنهایی باعث هیدراته شدن بدن می شود؟ بهترین زمان مصرف آب آیا صبح ناشتاست؟ دمای آب آیا تأثیری در بدن دارد؟ چطور آب را کلرزدایی کنیم؟ آیا همه سنین به یک میزان آب نیاز دارند؟ آیا آب فقط آب است یا آب داروست؟ و خیلی از سوالات دیگر رو در این ویدیو پاسخگو هستیم. با ما همراه باشید. من دکتر جواد عباس‌زاده هستم، متخصص طب سنتی و مؤسس خانه احسان که بزرگترین مجموعه ارگانیک در کشور ایران هست. در این ویدیو میخوایم به مسائل مهمی در مورد آب بپردازیم. چرا مهمترین ماده در بدن ما آب است؟ به خاطر اینکه حدود 70% بدن ما آب هست. یعنی یک فردی که 70 کیلو وزنش هست حدوداً 45 تا 50 کیلوگرم بدنش رو آب تشکیل میده. بنابراین خیلی مهمه. توزیع آب در بدن چطوری هست؟ 1/4 در مایچه ها، 1/4 وارد کبد میشه، 1/4 در روده ها، 1/4 وارد کلیه میشه و از 5 لیتر خونی که حدوداً در بدن داریم 3 لیترش آبه. پس آب خیلی مهمه و باید بدونیم که چطوری با مهمترین ماده بدنمون برخورد بکنیم که بدنمون دچار دهیدراته شدن و هایپر هیدراته شدن نشه. گفتیم آب فقط آب نیست، آب دواست. چرا؟ به خاطر اینکه آب باعث درمان خیلی از بیماری ها میشه و اگر ما بدونیم چه میزان آب بخوریم به یک بیماری هایی مبتلا نمیشیم و یا اگر اینکه متوجه نباشیم که آداب آب رو و انواع آب رو به بدنمون برسونیم دچار اختلالاتی خواهیم شد. به عنوان مثال اگر ما به اندازه کافی آب میل نکنیم دچار غلظت خون میشیم و غلظت خون تبعات خیلی زیادی رو در بدن ما ایجاد خواهد کرد که غلظت خون در واقع یکی از مشکلاتی که در سنین بالای 40 سال ایجاد میکنه فشار به قلب و ایجاد بیماری های قلبی است و ایجاد فشار خون و مشکلات عدیده دیگه. بنابراین یکی از راه‌های پیشگیری از غلظت خون مصرف کافی آب هست که به اون اشاره خواهیم کرد. مشکل بعدی که در اثر کمبود مصرف آب در بدن ایجاد خواهد شد موضوع چروکیده شدن پوست و حتی شکنندگی مو هست که اگر ما به اندازه کافی آب میل نکنیم دارای موهای شکننده‌ای خواهیم شد و دچار پوستی که زود هنگام چروکیده میشه. چنانچه کم آب میل بکنیم ممکنه دچار عفونت‌های کلیه بشیم. چنانچه کم آب میل بکنیم ممکنه دچار رسوب در کلیه و ایجاد سنگ‌های کلیه بشیم. اگر کسی به اندازه کافی آب ننوشه در سوخت و ساز بدن دچار اختلال میشه. جالب بدونید اگر ما در زمان مناسبی آب بنوشیم سوخت و ساز بدنمون افزایش پیدا میکنه و مانع از چاقی میشه. خصوصا آبی که در ناشتا استفاده بکنیم که در مورد زمان مصرف آب براتون توضیحات کاملی خواهم داد. آیا آب خوردن آداب خاصی رو هم دارد یا خیر؟ قطعاً بله. ببینید اگر ما بدانیم که آب خوردنمون باید از یک اصولی تبعیت بکنه قطعاً خیلی در نوشیدن آب میتونیم بهینه عمل کنیم. یعنی چه؟ اگر دمای آب دمایی باشه که آب یخ باشه،
آب بیش از اندازه سرد باشه، نه تنها آتش ما برطرف نمیشه، بلکه یه آتش کاذبی هم در ما ایجاد میشه. مشکل بعدی که در اثر خوردن آب یخ در بدن ما ایجاد میشه کبد چربه. شاید براتون جالب باشه. بله، کبد چرب. یک مثال ساده میزنم. شما وقتی که یک ظرفی که مثلا آبگوشت هست، اون کاسه آبگوشت رو داخل یخچال بذارید، بعد از سرد شدن میبینید که قسمت روی آبگوشت ماسیده و چربی ها در قسمت بالای کاسه تجمع پیدا کرده. ببینید دوستان، کسانی که آب یخ زیاد مصرف میکنن، چون کبد به معده چسبیده هست، وقتی که جداره معده سرد میشه، کبد ما پر از چربی هایی هست که چربی های اشباع و غیر اشباع که درون اون در واقع قرار گرفته. وقتی که جداره معده یخ میکنه، دمای کبد رو شوک حرارتی بهش میده. کبد که حدود 40 درجه حرارت داره، یک دفعه در معرض آب 4 درجه یا 5 درجه یا مثلا آب بسیار یخ قرار میگیره و یک شوک حرارتی بهش وارد میشه و دچار یک ماسیده شدن چربی ها میشه، یعنی سفت شدن چربی ها در کبد که منجر به کبد چرب میشه. جالب بدونید وقتی که افراد میرن سونوگرافی، در قسمتی که کبد چسبیده به معده هست میبینن که در اون قسمت بیشتر کبدشون چرب شده اصطلاحاً. پس دمای آب خیلی مهمه. چه دمایی برای نوشیدن آب مناسبه؟ مهمترین سنسور تشخیص دمای مناسب برای نوشیدن آب دندانهای ماست. یعنی چی؟ یعنی آبی بنوشید با دمایی که دندونهاتون اذیت نشه. یعنی آب رو اگر از بین دندانها مکیدید، دچار دندان درد نشید. خنکیش در حدی باشه که دچار دندان درد نشین. این دمایی که دندانها رو اذیت نکنه میشه مناسب ترین دما برای یک آب گوارا. دومین آدابی که در مورد خوردن آب توصیه میکنم اینه که در روز ایستاده آب بخوریم و در شب نشسته. آب رو جرعه جرعه بخوریم و به یک باره آب رو قورت ندیم. اصطلاحاً میگن آب رو در دهان مزمزه کنید و آب رو بجوید، یعنی آب رو در دهان نگه دارید که این در واقع نگه داشتن آب در دهان باعث یک همدمایی آب با دمای بدن انسان میشه و یه حس خوبی رو به بدن انتقال میده و باعث میشه که گیرنده های چشایی و گیرنده های که در مورد تشنگی به مغز ما اطلاع میدن یه جوری سیراب میشه و یه جوری حس سیرابی بهش دست میده. بنابراین نگه داشتن آب در دهان و آرام آرام و جرعه جرعه آب نوشیدن باعث رفع آتش میشه. جالب بدونید، دیدید در ورزشکارها که فوتبال بازی میکنن، وسط بازی که میان کنار میدون آب رو نمیخورن، آب رو یه مقداری داخل دهانشون نگه میدارن و بیرون میریزن، چون بدنشون حرارت خیلی زیادی داره و اگر آب سرد رو میل بکنن خطرناکه و آب سرد یک دفعه یک شوک حرارتی به بدن میده و دمای بدن ما که درون بدنمون حدود 40 درجه حرارت هست یکهایی مواجه میشه با یک آب سرد و یک دمای سرد که حتی خطر ایست قلبی داره. بنابراین آب یخ ممنوع، یک دفعه آب خوردن ممنوع. باید جرعه جرعه و آرام آرام آب رو بنوشیم و مزمزه کنیم و قورت بدیم. بهترین زمان برای نوشیدن آب کی هست؟ بعضیا میگن صبح ناشتا خیلی خوبه، بعضیا میگن تشنه نمیشیم. ببینید دوستان، بهترین زمان نوشیدن آب زمانی هست که تشنگی واقعی و نه کاذب در ما ایجاد شده. هر وقت تشنه شدیم نوشیدن آب توصیه میشه، به شرط تشنگی ما تشنگی کاذب نباشه. بهترین زمان مصرف آب نیم ساعت قبل غذا و 2.5 ساعت بعد غذا هست. یعنی ما اگر 3 بعد غذا میخوریم 3 تا 6 لیوان آب رو در این تایم ها استفاده بکنیم و هم باعث پاکسازی گوارش میشه و هم باعث رفع سمومات از لوله های گوارش
و پاکسازی سموم از بدن. یکی از توصیه هایی که در مورد خوردن آب هست، میگن آب ناشتا خیلی خوبه. بله، قطعاً نوشیدن آب در هنگام ناشتا بسیار مفیده، به شرطی که آب فاتر باشه، یعنی آبی که به دمای جوش رسیده باشه و اصطلاحاً آب سبک باشه. این آب جوشیده که آب سبک همش میگن در طب سنتی، این آبی هستش که باعث پاکسازی سلولی میشه و بسیار آب خوبی هست. بنابراین این آب رو در ناشتا 2 لیوان شما میتونید استفاده کنید، به شرطی که دماش یخ نباشه که معده شما رو سرد بکنه و دچار سوء هاضمه بشین، چون معده سرد باعث ایجاد سوء هاضمه میشه. بنابراین آب نیمگرم در صبح ناشتا بسیار خوبه. آب جوشیده هم که میگیم به شرطی که آبی باشه که خیلی نجوشیده باشه. توصیه ما در مورد آب جوشیده اینه که آبی نباشه که نیم ساعت 1 ساعت جوشیده باشه. آبی که به دمای جوش برسه بلافاصله زیرشو خاموش بکنیم تا سرد بشه. این آب مناسبی هست برای پاکسازی بدن از سموم که به آب فاتر معروفه که خیلی هم براش خواصی ذکر کردم. آیا نوشیدن قهوه و چای و آب میوه های دیگه میتونه جبران نوشیدن آب بکنه در بدن؟ قطعاً خیر. چرا؟ به خاطری که اتفاقاً مصرف چای باعث خروج آب از بدن میشه و وقتی کسی 1 لیوان چای میخوره میبینید که 2 لیوان دفع آب داره و به صورت ادرار دفع میکنه. بنابراین نوشیدن چای نمیتونه کمکی بکنه برای نگه داشتن آب در بدن و تأمین آب بدن. حالا چه کار بکنیم که آب در بدنمون ماندگاری داشته باشه، یعنی تأمین نیاز بدن ما به آب با ماندگاری بیشتر آب در بدن؟ ببینید دوستان عزیز، اگر میخواین آب در بدنتون بمونه، آب به همراه الکترولیت ها هستش که بدن رو سیراب میکنه و اصطلاحاً هیدراته میکنه. شما اگر آب زیادی بنوشید، این آب از طریق کلیه ها دفع خواهد شد. اگر میخواین بدنتون هیدراته بشه، باید به اندازه کافی الکترولیت مصرف کنید. الکترولیت ها همون مواد معدنی هستند که مورد نیاز بدن ما هستند و اکثر اونها هم در نمک طبیعی وجود داره. همون نمک دریایی، همون نمکی که دستکاری نشده، مواد مفیدش در واقع شسته نشده. وقتی میگیم نمک، منظورمون NaCl نیست، منظورمون نمکی هست که در واقع از دل طبیعت استخراج میشه بدون آلودگی و سرشار از آهن، کلسیم، منیزیم، منگنز، کروم و انواع املاح و مواد معدنی که بدن ما بهش نیاز داره دارا هست. بنابراین وقتی ما آب رو با نمک استفاده میکنیم، با نمک کافی، در واقع بدن ما هیدراته میشه. بنابراین کسانی که خشکی در بدن دارن و علائم کم آبی در بدنشون هست، مثل چروکیدگی، مثل خشکی زدن هایی که در سطح پوست اتفاق میفته و مثل کسانی که آتش زیادی دارن، اتفاقا اینها بایستی نمک به اندازه کافی استفاده بکنن. بنابراین نمک یک نگهدارنده آب در بدن هست. حتما همتون اطلاع دارین کسی که دچار اسهال میشه چه چیزی بهش میدن که جبران بشه؟ یه پودری هست به نام ORS. چیه این پودر؟ این پودر که کاشف اون جایزه نوبل بهش دادن به خاطری که اهمیت بسیار زیادی داشت در کنترل آب بدن و جلوگیری از مرگ افراد در اثر اسهال. ترکیبش نمک و شکر هست. نمک و شکر آب رو در بدن نگه میداره که حالا من یه ORS طبیعی بهتون میگم تو خونه درست کنید و برای شادابی پوستتون، برای کسانی که دچار آتش میشن، برای کسانی که علائم کم آبی در بدن دارن، میتونن از این ترکیب استفاده بکنن. نمک طبیعی دریا 1 قاشق مرباخوری، عسل 1 قاشق غذاخوری در 2 لیوان آب حل کنن و این رو میل بکنن. این ترکیبیه که کم آبی بدن رو برطرف میکنه، یعنی آب رو در تن نگه میداره. مورد بعدی برای نگهداری آب در بدن، استفاده از بذرهایی هست که آب رو
در خودش نگه میداره و حالت ژله‌ای پیدا میکنه. حتما دیدین بذرهایی مثل تخم شربتی، مثل خاکشیر، مثل بارهنگ، اینها بذرهایی هستش که در دسترستون هست و در اکثر فروشگاه‌ها و عطاری‌ها وجود داره و شما اینو میتونید استفاده کنید، خصوصا در فصل تابستان که بدن با آب بیشتری نیاز داره. در واقع شما از این بذرها استفاده کنید، به شرطی که با شکر مخلوطش نکنید. دوستان، شکر باعث کم آبی میشه. کسی که شکر زیاد مصرف میکنه آب بدنش خشک میشه. مثل دیابتی ها وقتی قند خونشون بالا هست، برای پاکسازی بدن از قند اضافی، بدن مجبوره که با آب این قند اضافی رو شستشو بده و از بدن دفع بکنه. بنابراین چاره ای نیست که آب زیادی هم دفع بشه. پس منظور ما از قندهای طبیعی هست، مثل عسل. بنابراین اگر میخواین شربت درست بکنید با این بذرها، سعی کنید که با عسل تهیه بفرمایید. زمانی که شما عرق میکنید، در واقع عرق شوره و دارید نمک از بدن دفع میکنید و نمک بدنتون کاسته میشه. بنابراین باید جبران نمک بکنید، باید نمک بیشتر استفاده بکنید و بعد از تأمین نمک آب جواب میده. و الا کسانی که ورزش میکنن، کسانی که در هوای گرم فعالیت بدنی دارن، اینها در واقع چون عرق میکنن و نمک بدنشون رو دارن از دست میدن، اینها با خشکی مواجه میشن. پس برای جبران خشکی و ماندگاری آب در بدن و هیدراته کردن سلول های بدن، ما نیاز به الکترولیت ها داریم، نیاز به نمک طبیعی داریم که این نمک طبیعی رو شما حالا یا میتونید با خیار استفاده کنید، مثلا نمک فراوان. نمک، منظور ما نمک طبیعی هست، نمکی که هیچ عوارضی برای بدن نداره، که بهتره در این مورد کلیپ نمکمون رو حتما مشاهده بکنید. توضیح کامل من اونجا در مورد نمک دادم که نمک فشار خون ایجاد نمیکنه به شرطی طبیعی باشه. بیشتر نمک روی خیار بریزید. کسانی که دوغ میخورن بیشتر دوغ شور مصرف بکنن یا به شکلایی که میتونید نمک استفاده کنید. روزی چندین بار نمک رو بچشید. چشیدن نمک برای ورزشکاران، برای کسایی که آتش دچار میشن، باعث میشه که در واقع الکترولیت های بدن تأمین میشه و موجب تأمین و ماندگاری آب در بدن میشه. خب حالا ما اینقدر در مورد آب صحبت کردیم، منظور ما کدوم آب هست؟ بهترین آب چه آبی است؟ آیا منظور همین آب لوله کشی هست؟ همین آبی که ضد عفونی اون توسط مواد شیمیایی مثل وایتکس و ترکیبات کلور مثل فلوراید که در خارج از کشور من شنیدم در بعضی جاها استفاده میشه، اینها رو به عنوان مواد ضد عفونی کننده آب استفاده میکنن که از دیدگاه یک طبیب و یک حکیم این آب شرب نیست. این آب شستشو هست. آب شرب آبی است که هیچ گونه مواد شیمیایی نداشته باشه. بهترین آب چشمه هست، آب باران هست. در جاهایی که باران میاد و آلودگی هوا وجود نداره، در زمانی که در واقع تایم مناسبی باشه برای ذخیره آب، و آب چشمه های خاکی که بهترین آب هست. و اگر در دسترستون نبود آب قنات ها، اگر نبود آب چاه های کشاورزی که در طبیعت هست و هیچ گونه آلودگی نداره و دور از در واقع محیط های شهری هست. اگر ناچار بودید به استفاده از آب شهری چه کار بکنید؟ ببینید دوستان، بنده تحقیقی رو انجام دادم در مورد آب کلوردار، همین آبی که در ایران استفاده میکنن و حالا در هر کشوری که شما دارین زندگی میکنید حتما آب رو ضد عفونی میکنن با مواد ضد عفونی کننده. که من یک آزمایش انجام دادم، آب رو در یک ظرف سفالی ریختم و قبل و بعد از این آزمایش در واقع آب رو نمونه برداری کردم و دادم آزمایشگاه. 2 ساعت که آب در ظرف سفالی مانده بود، میزان کلورش تا 70% کاهش پیدا کرده بود. یعنی از بین نرفته بود ولی 70% کاهش پیدا کرده بود. یعنی خود سفال و ظروف سفالی یک اثری روی آب داره، اثر مفید روی آب داره. حتی در بعضی از مناطق کشور
مثل منطقه سیستان و بلوچستان یک سری ظروف سفالی وجود داره که اونجا از یک خاک خاصی استفاده میشه که این خاک حالت قرمز مانند هم هست که یک سری موادی رو با آب اضافه میکنه که آب خیلی گوارا میشه و آب جنبه درمانی پیدا میکنه. آب معدنی میشه، در واقع یک سری املاح وارد آب میشه که برای بدن ما خیلی مناسب هست. پس برای کلرزدایی از آب یکی از بهترین راه‌ها اینه که آب رو در ظروف سفالی به مدت 2 ساعت بذارید بماند و به ازای هر 8 لیتر آب 1 قاشق سرکه طبیعی و 5 قاشق گلاب هم درش بریزید. این باعث از بین رفتن اون مواد شیمیایی مضرش تا حد زیادی خواهد شد. جالب بدونید آب کلردار باعث سفیدی مو میشه که حتما توصیه بهتون میکنم به ویدیو سفیدی موی ما مراجعه کنید و با دقت گوش بدید. مطالب بسیار جالبی اونجا براتون گفتیم. اگر تا اینجای ویدیو براتون مطالب مفید بوده، لایک و کامنت فراموش نشه که این موضوع باعث میشه ویدیو به نفرات بیشتری نشون داده بشه. تشکر میکنم. بهترین ظروف آب برای نگهداری از زمانهای قدیم ظروفهای سفالی، ظروف مسی، برنجی و یک سری مشک‌ها یا پوست‌هایی بوده که در واقع در صنایع دستی قدیم ایران هم ازش استفاده می‌شد. جالب بدونید من یه تحقیقی کردم و نشون داد که کسانی که در یک منطقه‌ای از کشور که در اون مشک‌های آب که در واقع پوست حیوانات هست آب رو نگهداری میکردن و از اون آب استفاده میکردن دچار پوسیدگی دندان نمیشدن. این یکی از مزایای نگهداری آب در ظروف سنتی و وسایل سنتی است که جالب بدونید مثلا در آبخوری هایی که در واقع قدیم استفاده میکردن ظروف برنجی استفاده میکردن. برنج یک آنتی اکسیدان بسیار بسیار قوی است. زمانی که آب در اون قرار میگیره خودش باعث در واقع ضد عفونی کردن میشه و باعث گندزدایی میشه. اگر سیستم های تصفیه آب رو بر پایه یک سری مواد مثل همین برنج، مثل سفال ها و یک سری زغال ها قرار بدن، آب به خوبی تصفیه میشه و نیاز به این همه کلور زدن به آب و این همه وایتکس زدن به آب نیست. بنابراین توصیه ما اینه که انشاءالله تحقیقات جامعی در این زمینه انجام بشه که مردم از عوارض این همه مواد نگهدارنده خلاص بشن. بعضیا سوال پرسیدن ما تشنه نمیشیم، آیا خودمون رو مجبور کنیم به نوشیدن آب؟ این برای ما عوارضی نداره؟ ببینید دوستان، انسان باید با طبیعت بدن خودش مدارا کنه و در واقع همراه باشه با طبع بدن خودش و طبع بدن خودش رو در نظر داشته باشه. کسانی که سردی مزاج دارن اینها نیاز به مصرف آبشون کمتره، کسانی که مزاج گرمی دارن نیاز به مصرف آبشون بیشتره. بنابراین نمیشه گفت همه باید روزی مثلا 10 لیوان آب بخورن. خیر، کسانی که مصرف آبشون بیشتر هست اینها در واقع احتمالاً آدم‌های گرم‌مزاج‌تری هستند که نیازشون هم بیشتره. و بعضی از افراد هستن که میگن ما اصلا تشنه نمیشیم. اینها هم مزاجشون متعادل نیست، در واقع دچار یک بیماری هستن که این بیماری یک غلبه سردی است، یعنی معدهشون خیلی سرده، باید معده رو گرم کنن تا آتش واقعی درشون ایجاد بشه و وقتی آتش ایجاد شد آب بنوشن. بنابراین اینها باید سردی معده رو برطرف بکنن. چطوری؟ قبل خواب و بعد از خواب باید گرمی بخورن. توصیه ما اینه که دقیقاً قبل از خواب چند عدد خرما میل کنن و بلافاصله بعد از بیدار شدن از خواب 1 قاشق عسل میل کنن که معدهشون به مرور زمان ظرف حدود 3 هفته گرم بشه. بعد از اینکه معده گرم شد اینها آتش واقعی پیدا میکنن و هر وقت آتش پیدا کردن خوبه که آب بنوشن.